من 2 اکتبر سال 1933 در قشلاق خوشمنظره قشلاق شوجان به دنیا آمدم. پدر اما وقتا در مکتب سال 38 39 اما مکتب او با امین معلمه موسیقی و طلبه ها با درس مادن. پدرم رفت اما طلبه ها با مینا و خیجک قطعی مینا و منم قطعی امرو رفتم با پدر. بعد یکی بیادم است که پدرم مسرود لاوتی میخوند. من بگفت که شما خون قطعی من سر کردم با هم مردم در رای عشقت یار نداند مگر غرق در خون گشت دلدار نداند مگر. این عمری من چه شب چه روز در موبایل مردم. اگر این نمی بود ممکن من که وقت طرف و طرف می رفتیم. لیکن اما اقتدار انا این موسیقا این اماش قوت غیرت از مردم، از یار و رفیق، از خویش و تبار در وجودم مانده. خدا حافظ. من شدم بسیار خرسندم که با همین مرد شناسم. مرد من بسیار دوست می‌دارم. وقتی که از خانه‌های او را و موسیقی نوازی‌های او را و حرکت‌های او را تماشا می‌کنیم، پیش خاطرم یک چیز می‌آید. پیش خاطرم یک چیز می‌آید که این محبت است، این دلدادگی است، این عشق است. این عشقی که خدا داد فقط به همین مرد داده است. حافظی که رقص کردن نمیتواند، حافظی که موسیقی را نواختن نمیتواند، حافظی که درک کردن نمیتواند، سخن مثلا پورا به معنای سخن رفتن نمیتواند. هیچ وقت صنعت او به مردم رفتن نمیرسد. انا از همین شخص ها یاد گرفتن در کار است. صمیمیت، محبت، عشق، لذت های بسیار درستی زندگی را همش در همین ایجادیات همین مرد ترانه یافتگی است. بسیار پیام بزن این جای آوازش، این جای عیب نیست. آخر ما همیشه در روی صحنه میبریم، ما نمیگیم که همه معقولیم، نه، ما حرکت کنیم که با اقلیت معقول شویم. اون وقت ما خودمون میگیم که خب نان خوردگی منم حلال است. من فکر میکنم که مصور مینکوف همین نان خوردگیش حلال کردگی است. بی عشق آدم زنده نیست. بی عشق
تو اون داره که در بدن عشق نباشد آدم بی زبان، آدم بی دست پا، یک جا یک گپ که تن زنده و جان به عشق است. به عشق بود به نسبت چارپا. هر تن زشق برابر نیست، زنهار تو را زنده مشمار. عشق این چیزی مقدس در وجود آدم زاد، چیزی مقدس. اگر مهم نمی بود ما از پای نمی رفتیم. این مهم شب روز در وجودم بود، شب روز در وجودم بود. برای امین ما تا اولو این قطعی مناسبت دارم و بیاین یکی سال مانده می شوم. یگان چیز امین ماندگی من نمیگیرد. فقط امین یا خشک باشد، یا ربا باشد، یا سیتار باشد، گرفتیم یک امو سوز دل خاله کردم و بینم که امو چی گم ماندگی چیز در وجود بود برام خورد. تنبور بسوزم باتنور سالهای آخر در ایجادیات من تغییرات پیدا شد. چندین سال قبل پیش از این من یک آرزو داشتم، فکر داشتم که برای فرزندان برومند این دیار اثرهای ببخشم. یکی از اثرهایی که من در این سلسله که صبح سفید نام دارد، یک سگانه بخشیدم که به آوازخوانان یعنی حافظان خلقی بخشیده می شود. این سگانه قصیده کوهستان نام دارد و یکی از قسم‌های همین سگانه بخشیده به غزلخوان بدخشانی اکای مصور مینک روشانی بخشیده می شود. با اکای مصور ما دوستی نهایت نزدیک هستیم و از سال 90 هست که دوستی ما دوام دارد. نخستین بار من با اکای مصور در وقتی که فیلم ستاره‌های سری تنور رژیسورش سیف رحیم که بود ما در اونجا همکاری کردیم. اکای مصور همچون اکتور، من باشد همچون رسام کار میکردیم. اما پیش وقت ما توی آب اما اسبابای برقی نبودن. همین بیشتر همین دریاباز بودن. ما انا امین که دایم در مسئلات امین با هم هستیم که او صدبیک یا کبوترشو باشه یا عطابیک باشه یا شکربیک باشه.
من از شما امین خواهشم که امون چیزی که وای از پدرها از باباها در گیلک باشد فلک باشد اما وای داریا بزم باشد گم نکنید اینا دسترس کار خود کنید اینا گیرید در دست گیرید اگر ما امروز از این مردها اگر نآموزیم فولکلور مردم امروز نآموزیم او سبک مردم سبکی که بسیار زیبا هست بسیار بدیل مردم میخورد اگر جمع کردن نتوانیم پگاه دیر میکنیم پگاه این است هیچ کجا یافته نمیتوان انا همین مردم ما همین یک چیزی که یک چیزایی که طبیعت میآفرد که یک چیز معجزه میآفرد که یک چیزی که یک سنگایی میآفرد که میگه که همین آدم خودش تراشیده باشد نه که اون طبیعت آفریده است اینم برای که همون چیزهای معجزه‌ای که طبیعت میآفرد چون مصور منکف و ادین هاشم و اکشریف جورایف و خب معرف خوجا بهادر و عبدالناصری و اینا میدونید مکتبای مخصوصی سرانگی را گذاشتگی نیستند اینا طبیعتا خدا آنها را خیلی به همین راه آورده است و انامین چی میگن خود آفریده های طبیعت بدیل و دیده مردم نشستند که خود تیار یستت یا نه جا شتوت سیاه خوردم یا بدانم یه نورا چی کنم وفا کنم بکنم
ده بلند سایه لب دوکانه دوست در عشقه که زلف تو شدم دیوانه لیلی دیوانه منم خلق جهان میداند شاید که تو را نصیب یه خواهد دارد من هم کسب هنرمندی و حافظی دارم و هم کسب هنر استاگی. انا امین اسبابای تراشیدگی من خود از مرغاب سرگرده تا اسکاشون تا بدخشان تا کولاب تا قمتنگی تا دوشنبه تا اروپا عمل تا کانادا وای امریکا قرقم تیپا همه دنیا با اسبابای ما انا امیخیل انا توفه دادم گفتم که انا منا از دست ما اینا گیر مرا یاد کن نمانم با این دنیا که من ربا باشد یا سیتار باشد یا دف و داریه باشد یاد کن من بس İyi çiz maşı to, iyi rabo bir xifre, iyi qav maşa. ربو بالا مثلا ربو ستارتو مال مدافع تاخذ Dafa mluvdeta. Pus. Rabo. هذا ربو مسكين İyi rabo masın to. قاعد Başanet, خشوعتم to. خلوق بسیار. خاي سلامات من 2 بار سفر داشتم به بدخشان و نهایت این مردم را دوست داشتم و همه وقت در روحیه این مردم من این فرزند برامند این دیار را میدیدم که اینقدر استعداد خوب با زمزمه‌اش با غزل‌هایش با آوازش نهایت دل ما را روشن میکند و ما الهام میبخشد و از همه مهمش که استعداد اکای مصور از آن دیگر آوازخوانان فرق میکند که آوازش و سخنش و گویم قافیه میخونده که اسلوب آوازخوانیش نهایت به دیارش به وطنش نهایت خاص است و از این رو در این اثر من همین خیلی آفریدم که کوههای سر به فلک و وقتی که گوش میکردم بسیار وقت غزلهای استاد اکای مصور رو و استاد حکمت رضا و اپای گلچهره ما همه وقت کوههای آدم شکل رو حس میکردم و از این رو برای همین این سگانه رو من برای همین مردم دیار برای همین فرزندانی که به استعداد هستند بخشیده میشود. سال 90 یغنوبا کنوبا میرم یوسفova مردا در الافزار اومدم دوشنبه با همون پول قطعی رفتم همون کپتورک همون پول دادم همینجا همون 20 رولان سید که ماشین قطعی بار کردم با ارماتور و با تروبای و انا رفتم شجام با انا همون یور رفیق و خیش و تبار همون دعوت کردم برای همون راست کردن و برای همون سید که کشیدن انا اوزر کمی دروایی از بوی همون صدبرگو از بوی گل سنجد اونا بیدار هستند سایه افغان خوشروی اما با معقول یکم من با معقول من با که معقول شد
دگران و معقول. همین آبادی کجا از دست شما ماند با نبیره و با مردم، اینم عشق. این عشق چیزی لطیف، چیزی بزرگ، این به هر کس نمیرسد. های ما خدا شکر که همه چیز دیدیم، هم راحت دیدیم و هم دقت دیدیم و برای اون که عالم آدم بسیارم آدم بود. حین جوانی و 39 برفت. 39 ساله بود. خواهی انا بچه، انا 4 فرزند یگانه امون بود. سن 28 یه مایه کرد و مسکو با. خواهی با خدا شکر میگیم که دستان ساز، پاهم ساز، خیش و تبار ساز، سلامت ساز، با شکرت. نه؟ آدم زاد همه چیزا میبیند، هم راحت میبیند، هم دقت میبیند، با شکرت کند. زندگی میخیر، زندگی یک خیلا خی از 101 زندگی میخیر، پست و بلند. راضی هستی از زندگی؟ من بسیارم یا خدا. بسیارم. امسال اروپا با 5-6 دولت زیارت کردم، امریکا رفتم. بسیارم معقول شد. بعد راضی نیستیم، راضی هستیم با نه خواندگی نه نوعی. بیچاره صنف F تمام کردیم و اینقدر دولت ها اینقدر رفت آمد و اینقدر یار و رفیق و بسیارم راضی هستم. بسیارم. این از حساب خلق. من خدمتگار خلق. من شاگردا دارم، هم مدیه خوان هستند، هم خلقیه میخوانند، هم استراده میخوانند. انا گویا که من و طرف میروم، امروز پگاه میروم، یگان جای دیگر خالص باشد، یگان جای دیگر میروم و دنیا با گویا من نرفته هستم. گویا مصور در شوجان با امروی اسد بیک و شکر بیک و کبوتر و بچه های دیگر. خوش آمد یاره مهمان ما، بردیده یاره بر جانت ما.